این پراید که یادتونه، این پراید پوریا به من هدیه داد و ما با کمک تعمیرگاه نوردمایل توی برلین با کمک آقا حسن آقا مهدی این پراید تبدیل به پراید 9 کردیم، پولیشش کردیم، قطعاتش رو عوض کردیم، ماین فنی براش گرفتیم و کلا پرایدمون رو یه پراید تمیز کردیم. ولی خب متاسفانه توی ویدیوهای قبلی که ما با این پراید قرار بود بریم به سمت سوئیس، این پراید ما رو گذاشت، واشر زد و چه میدونم آمپر چسبوند و هزار تا کوفت و زهرماری دیگه. و امروز هم تو این ویدیو یه چند تا خبر بد دارم براتون. خبر بعد ما هم اینه که بچه‌ها متاسفانه این پراید دیگه اصلا تعمیر بشو نیست. خیلیاتون تو کامنت ها نوشته بودید که من خیلی کم عقلم، خیلی بی عقلم، اصلا ماشین رو چک نکردم و چه میدونم توی راه جون خودم خانمو به خطر بندازم. ولی بعد بهتون بگم که بچه‌ها این ماشین در اصل توی برلین بوده، توی تعمیرگاه بوده و ما تو اون تعمیرگاه همه چیزش رو چک کردیم. جایی هم که ایراد داشت همه رو درست کردیم، عوض کردیم و حتی ماین فنی هم براش گرفتیم و من با این ماشین از برلین تا خود فرانکفورت، شهر فرانکفورت که تقریبا 7 ساعت راه هستش، رانندگی کردم و اومدم با این ماشین اینجا به نمایشگاه امید و اینجا با امید یه ویدیو تستی گرفتیم که پراید رو تست کردیم و من فکر کنم تو این ویدیو ما زیاد گاز دادیم، زیاد رو ماشین فشار آوردیم. کولرش هم اونجا روشن بود ولی ما داشتیم باش دریفت میرفتیم و فکر کنم این کار باعث شد که واشر تسمه ماشین هم اینجا بزنه. و روز بعدش که من اومدم سوار ماشین شدم و حرکت کردیم به سمت سوئیس، تقریبا 70 80 کیلومتر پایینتر آمپر چسبوند و دیگه ماشین سرویس شد. ماشین ما تسمه زده بوده و اولین باری هم که توی اتوبان گرم شد و دود ازش بیرون، به احتمال زیاد واشر ماشین به دلیل اینکه جوش اومده بوده یه ذره آسیب دیده بوده ولی همچنان میشد باش رانندگی کرد. بعد من که اومدم چند هفته بعد تسمه رو عوض کردم و چه میدونم باتری رو اوکی کردم و ماشین رو روشن کردیم، واسه این که فیوز فن ماشین تو جا نبوده، فن کار نکرده، دوباره ماشین جوش آورده و اون سری دوم دیگه 100% ماشین واشر زده. آره بچا، دلیل واشر زدن ما این بوده، یعنی سری دوم اتفاق افتاده، سری اول اتفاق نیفتاده و به احتمال زیاد یا رادیاتور ماشین از پایین سوراخه، چون که ماشین آب روغن هم قاطی میکنه، یا اینکه رادیاتور ماشین هم کلی هوا داشته، یعنی من آب که میریختم توی رادیاتور حتما بعد هواگیری هم میکردم که متاسفانه این کارا رو انجام ندادم و ماشین واشر زده. چند روز پیش یه مکانیک اینجا بود به اسم آقا سامان گل که اومد ماشین رو با ما چک کرد و ما به این نتیجه رسیدیم که این ماشین اگه تعمیرش نکنیم بهتره. حالا به چه دلیل بهتره؟ به این دلیل که این ماشین واشر زده، آب روغن هم قاطی کرده. ما بعد سرسیلند رو باز کنیم، سرسیلند رو بتراشیم، واشرای جدید بذاریم روی سرسیلند که به زور گیر میان، فقط اینترنتی گیر میان و 110 یورو پولشونه. و حالا ما اگه اومدیم موتور ماشین رو اوکی کردیم، واشرا رو عوض کردیم، همه چیزام اوکی بود، به احتمال زیاد ما بعد رادیاتور ماشین هم عوض کنیم یا اینکه پمپ آبش رو بعد عوض کنیم و خیلی ریسکه. مثلا آدم میاد موتور ماشین رو تعمیر میکنه و بعدش یهو استارت میزنه میگه ای واتر پمپ هم خرابه. بعد واتر پمپ هم که اصلا مغازهای معمولی ندارن، این پراید از گیر نمیاد. بعد اینترنتی سفارش داد، خیلی گرونه و 2-3 روز هم بعد منتظر باشی که برسه به دستت، دوباره اوستا بعد بیاد اینو عوض کنه. علاوه بر اون بچا موتور شیشه بالابر سمت رانندش هم خرابه، اونم بخوایم عوض کنیم 50-60 رو پولشه و اصلا نمیارزه. و شاید باورتون نشه یه موتور بی پی خوب برای این ماشین تقریبا هولوش 300 یورو گیرمون میاد و اون موتور بی پی همه چیز داره، فقط رادیاتور و اینجور چیزا رو نداره. و الان ما داشتیم به این فکر می‌کردیم که دیگه این ماشین رو تعمیرش نکنیم، موتورش رو عوض کنیم. ولی سوال من اینه که آیا این ماشین ارزش موتور بی پی رو داره یا نه؟ چون شما خودتون هم میدونید بچا، بدنه این ماشین رنگاش کامل رفته و اصلا بدنه تمیزی نداره. مثلا این قسمت رو نگاه کن، اصلا این ماشین بدنش خوشگل نیست، خوب نیست، اینجا صافکاری نیاز داره و سرجم بدنه این ماشین خیلی داغونه. حالا اگه ما بخوام یه موتور بی پی روش بندازیم با نصب و همه چیش هولوش 300 رو پول موتور، یه 100-200 هم هزینه اوسا بعد بدیم، یه 500 یورویی با همون در میاد و به نظر من این ماشین ارزششو نداره. بهترین کار اینه که ما یه پراید جدید بخریم. درست شنیدید، ما قراره که یه پراید جدید بخریم که موتورش، بدنش و داخلش توی آلمان سالم باشه و از اون پراید استفاده کنیم و این پراید هم به احتمال زیاد بفرستیمش اوراقی. بچا من حتی یه پراید هم پیدا کردم و تو نگاه اولی که من اون پراید رو دیدم واقعا تصمیم گرفتم که همین کارو بکنم. تصمیم گرفتم که اینو دیگه اصلا دست بهش نزنیم، چون که این امکانش هست دوباره یه جای موتورش خراب بشه و کلا یه ماشین جدید بخریم. حالا نظر شما چیه؟ به نظر شما ایده خوبیه که ما یه پراید جدید بخریم یا اینکه اگه شما بودید یه موتور بی پی مینداختید روی این، بدنش هم اصلا براتون مهم نبود و از همین پراید استفاده میکردید؟ راستی یه چیزی دیگه هم بهتون بگم، پراید ما قراره که تیونینگ منصوری هم بشه و اگه تیونینگ منصوری بخوره بهتره که بدنش خیلی سالم باشه. مثلا بدنه این اصلا ارزش تیونینگ منصوری رو نداره، چون که تیونینگ منصوری داخل ماشین، فقط داخل ماشین هولوش 20,000 یورو پولشه و بدنه این ماشین خیلی داغونه. فردا ما یه ماشین منصوری خیلی خوشگل
خوشگل داریم که داخلش خیلی خوبه ولی بیرونش همچنان داغونه، اصلا ارزشش نداره. واسه همین بهتره که بریم و یه پراید جدید بخریم. بچا من یه بوستر باتری هم دوباره آوردم همراه، میخوام یه تست بکنم ببینم که در کل یعنی هنوز که موتور این پراید روشن میشه یا نه. بچا خیلی برام سواله، چون که آخرین بار این پراید هولوش 3 هفته پیش روشن شده بود، 2 تا 3 هفته پیش. یعنی واقعا الان اگه پراید ما روشن بشه خیلی ماشین سگجونیه، خدایش خیلی سگجونه. آقا لیتس گو، بریم که روشن میشه یا نه. اوکی، کیلومتر ایناش که روشن شد. نه فکر کنم روشن شه. یه ذره گازم دارم میدم. بچا رادیاتورش بعد هواگیری شه. آره آب رادیاتور میزنه بیرون. ایول پشمام بعد از 3 هفته بعد از 3 هفته ماشین ما روشن شد. چه بویی میده. این کلا بعد رادیاتورش هواگیری شه. بعد بچا اینجا نگاه کنید، این قسمت هم سوراخه. اینو میبینید بچا، اینم سوراخه. یعنی ما در کل اگه می‌خواستیم ماشین رو الان موتورش رو تعمیر کنیم، مثلا ما بعد یه درب اینجوری می‌خریدیم و اینم گیر نمیاد. حالا از پراید اگه بخوایم بگذریم، الان به نظر من تمرکزم باید بیشتر بذارم روی این ماشین. این ماشین همه کارش ما انجام دادیم توی ویدیوی قبلی، یعنی ما اومدیم چی میگن روغن و ایناشو عوض کردیم، یه ذره ماشین جون گرفت و تا جایی که تونستم ماشینم چک کردم. ولی الان سوالی که برای من پیش اومده اینه که آیا این ماشین معاینه فنی میگیره یا نه؟ و برای معاینه فنی ما باید بریم پیش یه اوستایی که درسشو خونده و مجوز این که ماشین رو چک کنه و معاینه فنیشو انجام بده رو داره. ما یه وقت پیش معاینه فنی گرفتیم برای پس فردا و پس فردا میبینیمتون تا روزمون رو شروع کنیم. امروز هم یه روز خوب برای 206 قراره که برای 206 مون یه معاینه فنی خوشگل بگیریم و آمادهش کنیم برای یه چالش خیلی بزرگ، یعنی از آلمان تا انگلیس با پژو 206. و بچا همه چیزی ما آماده کردیم. تو این صندوق عقب خوشگل تسلاست. به به بچا، این تمام تجهیزاتی که ما الان نیاز داریم. در صندوق عقب رو ببندیم و بریم به سمت 206. به جان. آقا ما اینجا 2 تا لگن داریم. خدایش این لگن اول ما رو لب مرز سوئیس گذاشت و موتورش ترکید. ماشین دوم ما متاسفانه اصلا هیچی نداره، نه پلاک داره نه معاینه فنی داره و امروز بعد معاینه فنیشو انجام بدیم و قدم بعدی اینه که پلاکش رو انجام بدیم که آماده بشه. اوکی بچه، اول از همه ما بریم سراغ پلاک عقب ماشین. به پلاک قرمز برای ماشین قرمز، چی از این بهتر؟ از بس ماشین اینجا بوده چی میگم گزنه و گلوگیای می در اومده. و تمام بچا، خدایش بار دومه تو زندگیم که دارم سوار این 206 میشم. لیتس گو، بریم برای معاینه فنیش. همه کاراشو تقریبا انجام دادیم. چه میدونم این راهنما رو عوض کردیم، روغنش رو عوض کردیم، موتورش اوکیه. تنها ایرادی که الان داره اینه که دیفرانسیلش یه ذره کجه و گیربکسش ایراد داره که حتی روغن گیربکسش هم من به زودی عوض میکنم، ولی یه گیربکس جدید بخوام روش بندازیم اصلا ارزشش نداره. راستی ترمزش هم زیاد خوب نیست، ولی خدا کنه بهش گیر ندن. اگه به ترمزش گیر بدن خیلی بد میشه. بچا من یه چیزی یادم رفت، اونم اینه که اصلا 206 ما نقشه نداره. بعد شارژر و تمام وسایل من هنوز توی پرایده. واسه همین ما اینا رو برداریم، از همین الان میتونیم اینا رو بذاریم رو 206 چون که فکر کنم سفر بعدی ما با 206 باشه. آره سفر بعدی ما 206. خداییش بچا تو اروپا بدون نقشه اصلا هیچ جا نمیشه رفت. مثلا آدم درن سرویسه. آقا بریم که یه معاینه فنی خوشگل بگیریم از این 206 زیبامون و امیدوارم که این ماشین هیچ مشکلی نداشته باشه. سند ماشین همه چیز این توه. اوکی همه چیز تکمیله. بچا ما اول از همه اینو بعد اینجا نصبش کنیم برای اینکه بتونیم نویگیشن کنیم. جان آقا الان شد. بچا نگاه کنید گوشی ما دقیقاً گذاشتم اینجا بتونم آدرس رو ببینم. بعد این جا گوشی ما گوشی هم شارژ میکنه همزمان و وصلش کردم به جا فندکی ماشین. دوربینم بذاریم و برو که بریم ببینیم که امروز چی میشه. بچا اگر امروز ما معاینه فنی رو گرفتیم من بهتون قول میدم که با این ماشین حتما انگلیس هم بریم. بچا گیربکس ماشین خیلی داغونه. واه اصلا دنده ها بی زور میرن جا، خیلی گیربکسش داغونه. من چه غلطی کردم، من چجوری با این ماشین میتونم برم انگلیس؟ فکر نکنم بشه بچا. واه ماشین دنده ای اصلا پاهم اصلا الان درد اومد، خیلی کلاشش سفته. این وسطه. تو یادت رفته سوار 206 بشی ها بچا، موبین رو نگاه کنید سوار 206 یادش رفته بشه. ببین بدترین ایرادی که این ماشین داره اینه که فرمونش کجه. اینه او رفت دنده سه شنیدی؟ نگاه ماشین ولی بدترین ایرادی که داره اینه که فرمونش خیلی کجه و این تو اتوبان اینا خیلی اذیت میکنه.
بالاخره رسیدیم. وای قسمت حساسش رسید. یعنی قسمت حساس معاینه فنیمون فرا رسید. خدایا یه شانس بهمون بده این ماشین معاینه فنی بگیره. اصلا حوصله ندارم دوباره برم کلی خرجش کنم و چه میدونم کارهای دیگه انجام بدم. اوکی من برام کارهای اداریشو انجام بدم، بعد ماشین رو ببریم بالا ببینیم که مشکلش چیه، ببینیم که معاینه فنی این لگن ما میگیره یا نه. همین الان اون کسی که داره معاینه فنی رو انجام میده داره چک میکنه که میزان آلایندگی ماشین چجوریه، چون توی آلمان بعد اورو 4 داشته باشی حداقل، و اگه زیر اورو 4 باشه مثلا تو خیلی از شهرها یا تو مرکز شهر نمیتونی بری. بعد اونجا هم دیدی رونه گذاشتهش بچه‌ها نگاه کن یه چیزی اون پشته، بعد ماشین رو گذاشت روی اون گاز داد، بعد اونجا داشت تست میکرد ببینه که ترمزای ماشین چجوریه، هم جلو هم عقب. بچه‌ها ما یه مشکلی داریم و مشکل ما اینه که آلایندگی ماشین خیلی بالاست. نگاه کن این که قرمزه باید بیاد روی سبز، یعنی باید بین 0.97 تا 1.03 باشه، ولی الان روی 1.3 خیلی زیاده. اینجوری فکر نکنم معاینه فنی بگیره. آره اگه روی این باشه اصلا معاینه فنی نمیگیره. وای چقدر بده. بچه‌ها معاینه فنی ما تمام شد. ولی نمیدونم به کارهایی که میکنم بخندم یا گریه کنم، واقعا نمیدونم. بچه‌ها ماشین کلا ایراد داره. اول اصلا بهتون گفتم که میزان آلایندگی ماشین خیلی بالا بود و دلیلش هم اینه که نگاه کنید اینجا سوراخه، این قسمت اگزوز سوراخه واسه اینه که زنگ زده و باید کلا حالا یا جوشکاری بشه یا اینکه کلا اگزوز عوض شه. این اولین موردی که داره. مورد دوم موردی که حتی خودم هم ندیدم و بچه‌ها لاستیکای ماشین از داخل کلا ساییده شده، من نمیدونم چرا، و این ورم دقیقاً همین جوریه، این ورم کلا ساییده شده. و یه مشکل دیگه هم که داره اینه که فرمون ماشین میزنه. دلیلش هم اینه که این چیه که اینجا قرار میگیره بچه‌ها، اون قطعه‌ای که اونجاست ایراد داره. اینم از یه دلیلی که توپ نمیگیره و دلیل بعدی اینه که گیربکس ماشین هم یه ذره روغن میده و اینو از قبل میدونستیم قرار بود تعمیرش کنیم، ولی الان اینم بهمون گیر داد. حالا اگه گیربکس یه ذره روغن میداد میشد یه کاریش کرد، یعنی مثلا معاینه فنی رو بهمون میداد. و در کل خیلی این ماشین کار داره. این ماشین رو ما خریدیم 500 یورو ولی خیلی کار داره و اصلا ارزشش رو نداره. الان به فکر اینم که این ماشین رو یه حرکتی باهاش بزنم بترکونیمش، میدونم بفرستیمش یه جایی در و داغونش کنیم و یه 200 دیگه بگیریم با اون 200 بریم لندن. آقا ما دوباره با 200 مون برگشتیم اینجا و معاینه فنیمون هم تمام شد. بچه‌ها نگاه کنید من این قسمت بالایی رو تا میکنم، حالا مشخصات اونجایی که بودیم زیاد معلوم نشه، ولی چیزایی که برامون نوشته یکی لاستیکای جلو که از داخل دوتاشون ساییده شدن، یکم این که از گیربکسش و موتورش روغن میریزه، یکم نوشته که اشپوش تانگن کوپ لینکس اون خرابه که یعنی همون چی میگن بوکس یا همون چیزی میشه که سمت چپ ماشین لاستیکو نگه میداره که اونم خرابه. آلایندگیش خیلی بالاست، اگزوزش زنگ زده و سوراخه، اون باید تعمیر بشه و حتی سیم ترمز عقب ماشین هم بچه‌ها میگه که خرابه، یعنی خراب کریس میگن که خیلی زنگ زده، خیلی داغون شده، پوسیده شده و اونم بعد عوض شه. یعنی این ماشین به درد منم نمیخوره. من روزی که این ماشین رو خریدم دلم به حال یارو سوخت. خب دلم به حال یارو سوخت، گفتم این جوونه، بعد میتونستم خیلی باش شونه بزنم، مثلا میتونستم 300 تومن برش دارم. من خودم این ماشین رو خریدم، دوست داشتم سورپرایز بشم، دوست داشتم ببینم ماشینی که خریدم واقعا خوبه یا نه، دوست داشتم خودم رو سورپرایز کنم. و الان دارم به این نتیجه میرسم که یعنی هم پراید مشکل داشت، هم 200 ما. و خرید ماشین توی آلمان هم اینجوری. اگه توی آلمان میخواید ماشین بخرید حتما قبل از هر چیزی برید معاینه فنی، که توی معاینه فنی بدونید که ماشین چه مشکلایی داره و بعدش اون ماشین رو بخرید. برام توی کامنت بنویسید که با این 200 چیکار کنیم و اینکه آیا یه 200 دیگه بخریم که با اون 200 از آلمان بریم انگلیس. حتما توی کامنت برامون بنویسید و کانال منم دنبال کنید و اگرم از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید.